در یک روز زمستانی شاهزاده‌ای به دنیا آمد که هیچگاه پادشاه نشد. اما یا تقدیرش همین بود یا داستانش چیزی فراتر از سلطنت از دست رفته است. دوستان سلام، من مبیا هستم و به کانال خودتون افسانه‌های کهن پارسی خیلی خوش اومدید. با من همراه باشید. پادشاهی که هرگز نبود. داستان حمید میرزا شاهزاده بیتاج. در روزی سرد از واپسین روزهای زمستان 1297 خورشیدی در تبریز صدای گریه کودکی در کاخ ولیعهد طنین انداخت. حمید پسر محمد حسن میرزا ولیعهد خلع شده قاجار و محترم السلطنه از زنان اصیل و اشرافزاده به دنیا آمد. شهری که هنوز رد پای سلطنت قاجار را بر کوچه هایش میشد دید و کاخهایش زیر سایه خاطرات شاهزادگان ایستاده بودند. اما سرنوشت قصه دیگر برای او نوشته بود. قصه ای که در آن نه تختی بود و نه تاجی، بلکه تنها تقاطع دو جهان بود، شرق و غرب. هجرتی از وطن به سوی فراموشی. کودکی حمید دیری نپایید. در 4 سالگی هنگامی که هنوز درک روشنی از پدر، وطن یا حتی زبان مادری نداشت، او را نزد پدر بزرگش محمد علی شاه مخلوع به استانبول فرستادند. کاخ در تبعید، آنجا کودکیش در میان چادر زنان قجری، چایخانه های دور افتاده و آه و حسرت های سلطنت از کف رفته گذشت. در 7 سالگی خانواده به ظاهر برای آموزش او را به لندن فرستاد. تصمیمی که در باطن وداعی ابدی با ایران بود. آنگونه که خود بعدها گفت: نه من و نه برادرم زبان انگلیسی بلد بودیم، اما فارسی هم حرف نمی زدیم. ما ترکی می دانستیم، زبان ولیعهد نشین آذربایجان. قاجارها اگرچه در ظاهر هنوز در رویای بازگشت به سلطنت بودند، اما فرزندانشان را چون وارثانی حقیقی تربیت نمی کردند. حمید هم یکی از همان وارثان فراموش شده بود. دیوید دروماند متولد می شود. در انگلیس او را به سرپرستی نجیب زادی به نام سر پرسی مکسول سپردند. مردی که قرار بود از یک شاهزاده شرقی یک جنتلمن غربی بسازد. موفق هم شد. حمید دیگر فارسی نمی‌دانست. از پدرش فاصله گرفته بود و با مادرش تنها در نامه‌های رسمی ارتباط داشت. وقتی به نیروی دریایی سلطنتی بریتانیا پیوست، زمان آن رسید تا هویتی جدید برگزیند. از میان صفحات دفتر تلفن و با الهام از یک قهرمان داستانی به نام بولداگ دروماند، نام دیوید دروماند را برای خود برگزید. اکنون حمید میرزا شاهزاده قاجار به دیوید دروماند، افسر نیروی دریایی بریتانیا تبدیل شده بود. مردی با نظم و دقت بریتانیایی، اما چشمانی که هنوز گاه گاه به سوی شرق، به سوی خاطره محو خیره میشد. رؤیای بازگشت. سال 1320 جنگ جهانی دوم در اوج، ایران به اشغال متفقین درآمدی و رضاشاه تبعید شده بود. انگلستان در تردید نسبت به جانشینی محمد رضا پهلوی گزینه قدیمی را بررسی کرد: بازگرداندن قاجارها. آنتونی ایدن وزیر خارجه وقت بریتانیا محمد حسن میرزا و پسرش را به نهاری رسمی دعوت کرد. هدف
سنجیدن آمادگی آنان برای بازگشت به سلطنت بود. دیوید درماند با وقار و آراسته در آن مهمانی حاضر شد. لبخندی مطمئن، رفتاری مؤدبانه، اما واژه‌ای فارسی بر زبان نداشت. چگونه ممکن بود کسی که زبان مردمانش را نمیفهمد پادشاهشان شود؟ در گرین پارک هنگام قدم زدن با پدرش حس امید در نگاه هر دو موج میزد. حمید بعدها نوشت: فکر میکردم فردا ما را به تهران میفرستند، اما آن فردا هرگز نیامد. سقوط در سکوت. محمد حسن میرزا 1 سال بعد در 1321 درگذشت. حمید دیگر نه وارث سلطنت بلکه کارمندی ساده در شرکت نفت موبیل بود. سالها بعد در 1336 به ایران بازگشت. نه چون شاهزاده‌ای بازگشته به خاک مادری، بلکه چون بیگانه‌ای در سرزمینی آشنا. فساد، بی‌نظمی، چاپلوسی و ریا او را که با انضباط نیروی دریایی بزرگ شده بود آزار می‌داد. در یادداشت‌هایش نوشت: در ایران همه چیز به ظاهر درست است، اما در باطن پوسیده. با ساواک درگیر شد. به خاطر انتقادات صریحش بازجویی شد. حتی از شاه وقت نیز بی‌پروا انتقاد می‌کرد. اما هرگز نخواست بر مردم ایران حکم براند. خود گفت: من پادشاه نبودم، تنها مردی میان 2 جهان بودم. واپسین مصاحبه. در سال 1360 حبیب لاجوردی، محقق تاریخ شفاهی دانشگاه هاروارد، در لندن با حمید میرزا دیدار کرد. حاصل این دیدار کتابی شد با عنوان واپسین وارث تخت و تاج قاجار. در آن مصاحبه حمید با لحنی تلخ و آرام گفت: ما هیچگاه زندگی خانوادگی نداشتیم. من پدرم را به ندرت می دیدم و زبانی مشترک میانمان نبود. او برای من غریبه‌ای بود، همان گونه که من برای ایران غریبه‌ای ماندم. مرگ یک شاهزاده بیتاج. در سال 1367 دیوید درماند یا همان حمید میرزا در لندن در تنهایی و سکوت درگذشت. روزنامه تایمز نوشت: ظاهرش شرقی بود اما روحش کاملا بریتانیایی. مردی میان 2 دنیا که به هیچ کدام تعلق نداشت، اما از هر دو آموخت. پسرش محمد حسن میرزای دوم میراثدار نامی شد که دیگر چیزی از سلطنت در خود نداشت. تنها نامی ماند در صفحات تاریخ و روایتی غریب از مردی که میتوانست پادشاه باشد اما هرگز نبود. داستان حمید میرزا تنها روایت یک شاهزاده نیست. قصه انسانی است که در میان 2 فرهنگ، 2 زبان و 2 سرزمین معلق بود. او نماد کشمکش مهاجرانی است که نه به وطن باز می‌گردند و نه در سرزمین جدید ریشه می‌زنند. شاهزاده‌ای که پادشاه نشد اما در سکوت اسطوره شد، نه در تخت‌های سلطنت بلکه در حافظه تاریخ. اگه به داستان‌های واقعی از تاریخ ایران و سرنوشت انسان‌های فراموش شده علاقه‌مندید، نظرتون رو برامون بنویسید. کانالم سابسکرایب کنید تا داستان بعدی را دست ندید. زنگوله را بزنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای جدیدمون رو میبینه. حق یارتان.